سلام بچه‌ها، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. خوشحال میشم که کانالمو سابسکرایب کنین، زنگوله رو هم روشن کنین که از پست‌های جدید با خبر بشین. دمتون گرم برای کامنت ها و حمایتاتون. سیروان سر اجرای بارون پاییزی در گوشه چی میگه؟ خب اون آخر آهنگ انقدر آدرنالینامون بالاه و انقدر هیجان زیاده که دامنه لغات سیروان توی گوش من خیلی وسیعه. مثلا ساخته شدن از کلمه‌هایی مثل مثلا خیلی زیاد داره، خیلی مهم نیست، ولی خلاصه کلمه هاش ایناست که دیگه دوست داشتم باهاتون در میون بذارم. وقتی گیتار رو شروع کردی دوست داشتی چه موزیکی رو بزنیم؟ خب من اولین موزیکی که قطعا دوست داشتم با گیتارم بزنم اولین آهنگی بود که اصلا شنیدمش دیگه، یعنی همون Age of Darkness از اریک کلپتون. که قشنگ باعث شده بود که من جذب این ساز شم. ولی اولین آهنگی که خیلی چالش برانگیز بود، یعنی من ویدیوش دیدم و گفتم که من بعد یه روزی بتونم این ترک رو بزنم، خیلی بهش فکر میکردم، اجرای سچبوگی، موزیک سچبوگی لایوش از جو ساترینی بود که اتفاقا همین پارسال با رفیق شفیق آرش ایوزی اینو خودمون اومدیم یه دونه بکینگ ترک درست کردیم و ریکورد کردیم، خیلی هم باحال شد. یه خواننده یا یه بند خارجی رو بگو که دوست داری باهاشون ساز بزنی. خب این خیلی سوال فانتزیه، یعنی همینجوری بخوام فقط جواب بدم خواننده خارجی جان می رو انتخاب میکنم، چون جدا از این که کلا خیلی خواننده و سانگ رایتر خفنیه، اجرای لایو کلا موزیکای استودیویش خیلی فرق داره و خیلی ورژن خفن‌تریه و به نظر من هر گیتاریستی دوست داره که توی این بند ساز بزنه. و توی بند اگر بخوام بگم خیلی سخته، چون بنده خیلی زیادی هستن که بهشون فکر میکنم همیشه، مثلا مثل رادیوهد، کولدپلی، ساوند گاردن، قدیمی ها رو اگه بخوام بگم مثلا خیلی سخت میشه انتخاب کرد واقعا. خیلی بند تو سرم داره خیلی میچرخه، ولی آره همینا. یکی از اتفاقات عجیب که تو کنسرت برات افتاده رو بگو. خب عجیبا معمولا پاره شدن سیم بودن دیگه، یا مثلا حالا خرابی یا مثلا مالتی افکت و نمیدونم این داستانه، ولی بیشترینش که رو مخم بود پاره شدن سیم بود که کنسرت تبریزمونم بود. مثلا آهنگ بارون پاییزی، من شروع آهنگ با یه گیتار بودم، بعد وسط آهنگ سیم پاره کردم و مجبور شدم وسط آهنگ گیتارمو عوض کنم و با یه گیتار دیگه آخرش رو تمام کردم که شروع آهنگ یه رنگ آخر یه رنگ گیتار هستش. ولی توی کنسرت تهران که بار اتفاق جالبی که افتاد این بود که با این گیتار بود، با این پیرسو دیجیتی، بعد این خودم یه حرکتی که زدم اینه که این سویچ رو روش نصب کردم، چون 2 تا ولوم و 1 تون بود، من یه ولوم و 1 تون دارم، با جای اون ولوم دوم دیگه کیل سویچ رو روش نصب کردم، چون فن باکت هد و تام مورلو اینا بودم. بعد این کیل سویچه مثلا خیلی استفاده میکردم ازش. بعد که سیم پاره کردم دیگه تایمم خیلی کم بود برای اینکه بخوام گیتار رو عوض کنم، مثلا با یه گیتار دیگه بخوام بزنم، یعنی نمیرسیدم. یه اسلاید رو برداشتم و یه حرکت
حرکت اینجوری در واقع اسکرچ کردم، یعنی خود تامرلو، و سولومو اینجوری زدم. چرا بعضی از نوازنده‌های حرفه‌ای آهنگسازای خوبی نمیشن و برای آهنگسازی تئوری لازمه یا نه؟ خب اول اینکه خیلی سوال سلیقه‌ایه، چون نمیشه خیلی راحت برچسب زد روی مثلا حالا یه سری از آهنگسازا بگیم که این آهنگساز بدی ان، این آهنگساز خوبی ان، چون بالاخره یه چیز کاملا سلیقه‌ایه و قابل احترامن. ولی من منظور این دوستمون که این سوال پرسیده رو کاملا متوجه میشم. متاسفانه بعضی از نوازنده‌هایی که فقط به تکنیک اهمیت میدن میافتن توی عادت تکنیک نوازی، یه ذره از هارمونی و اطلاعات تئوری دور میشن و یه بحث زیبایی شناسیه. یعنی بیشتر موزیکایی رو گوش میدن که همش تکنیکه و شریدینگ و این داستاناست و یه ذره از اون بحث احساسی و زیبایی شناسی، فرم نوازی دور میشن و اصلا براشون یه ذره فضای بورینگ و کسل کننده میشه. برای همین شاید منظورشون اینه که بیشتر مثلا حالا من یه سری نوازنده رو میبینم که تکنیکیان ولی سلیقه آنچنانی خیلی توی تنظیم موزیکاشون و آهنگسازیاشون ندارن که بتونن بعدم در واقع ترک عادت کنن یه وقتایی رو. و برای آهنگسازی تئوری لازمه یا نه؟ به نظر من 100% اگر بخواد یه نفر آهنگ استانداردی رو بسازه بعد 100% تئوری رو بدونه که بتونه آهنگای استانداردی رو بسازه و متنوع بتونه کار کنه و تو هر فرمی، تو هر در واقع سبکی اگر بخواد که مثلا آهنگسازی کنه این توانی رو داشته باشه. اگر موزیسین نمی شدی چی کاره می شدی؟ خب این خیلی سوال کلیشه‌ای. فکر کنم اگه موزیسین نبودم، یعنی مثلا توی کار موزیک نبودم، فکر کنم میرفتم تو کار سینما رو خیلی دوست دارم، مخصوصا کارگردانی، کلا رشته کارگردانی رو خیلی دوست دارم. آره فکر کنم که تو این صنف کار میکردم. یه چیزی در مورد خودت به ما بگو که کسی ازش خبر نداره. خب وارد سوالای چالش برانگیز میشیم و اینجا میخوام عنوان کنم، اشکالی هم نداره، بالاخره آدم باید با مخاطباش بتونه صداقت داشته باشه. داستان از این قراره که اینو همه دیگه میدونن، همه کدوم یکی از گیتارهایی که داری محبوب تره برات و چرا؟ خب قطعاً این گیتار که مارک پیارس مدل دیجیتی که سیگنیچر دیوید گریسوم هستش، یه نوازنده خیلی شاهکاریه که حالا متاسفانه خیلی هم شناخته شده نیستش، ولی حتی تو ایران چون مثلا من خیلی جا شده که اسمش رو آوردم میبینم خیلی واکنشی نشون نمیدن نسبت بهش، ولی خیلی نوازنده راک بلوز درجه یکیه و این ساز حدوداً 12 ساله که با منه. تو تمام شرایط در واقع میشه گفتش که سختی، نمیدونم توی اون لحظات پر استرس اجراهای اول من همش همراهم بود و همینجور هم پیر شده دیگه. همینجور که داریم میبینین یه سری اثرات پیر شدن روی بدنش هست، روی نکش، و واقعا من شانس آوردم که این گیتار اومد توی دست من. واقعا این گیتار فرمت ساز زدن من، کاراکتر من رو خیلی عوض کرد، خیلی تاثیرگذار بود. من واقعا شانس آوردم گیتار افتاد توی دست من. واقعا گیتاریه که از همه گیتارهای جهان برای من محبوب تره. اولین قدم برای شروع بداهه نوازی چیه؟ اولین قدم اینه که شما اول بتونید یه ذره فردبورد رو تا یه حد مناسبی بشناسین، نوتای روی دسته یه ذره براتون پیدا کردنش راحت تر باشه
که بتونین حداقل مثلا یه اسکیلی مثل اسکیل دو ماژور یا لامینور رو بتونین روی دسته گیتار اجرا کنین. اون اوپن کوردای سردسته یه سری روت‌های مشخص دارن که هر کدومشون یه قالب مشخصی رو داره که الان دارم اشاره میکنم به کیج سیستم که حتما توی یه دونه ویدیوی دیگه راجبش خیلی مفصل‌تر راجبش صحبت میکنم، ولی الان بخوام یه پرانتز باز کنم، کیج سیستم خیلی استارت خوبی میتونه باشه برای این که شما بتونید روی دسته گیتار احساس راحتی کنید. اشاره کردم به اون کوردا به خاطر اینکه مثلا مثال میزنم الان اگر که با اون تونیک هایی که توی هر آکورد سردسته وجود داره که تبدیل میکنه به شیپ های G, E, C, A, D، اگر من هر کدوم از اون روت ها رو بخوام استفاده کنم، مثلا برای مثال دو رو انتخاب میکنم، نوت دو رو بخوام انتخاب کنم، از سردسته تا ته بخوام یکی دو ها رو پیدا کنم، خیلی راحت میتونم سریع پیدا کنم. و برای استارت مثلا اینکه شما بخواید جمله سازی کنین، فریزینگ کنین، مثلا ایمپرووایزیشن داشته باشین، بهترین راه اینه که خب این روت ها یا همین تونیک ها رو بشناسین و بتونین جمله‌تون رو به این تونیک برسونین. به نظر من خیلی استاندارد میتونه باشه. و برای مثلا باز دوباره تو همین دو یا مثلا و باز دوباره تکرار همین قسمت. و همین مثلا مثال شما میتونید برای لا داشته باشین. برای مثال باز برای همین مثال لا مینور میتونین جمله خیلی ساده‌ای بزنین که دوباره به تونیکتون یعنی لا برسین. مثلا مثال و به نظر من این خیلی میتونه کمکتون کنه. حتما توی یه ویدیوی دیگه راجبش صحبت میکنم که یه ذره مفصل تر بتونیم این قضیه رو بشکافیمش. از لحاظ سواد، سلیقه و مالی مارکت موسیقی رو چجوری میبینی و چجوری میشه وارد مارکت موسیقی شد؟ هر گزینش یه جواب طولانی داره، ولی برای اینکه حوصلتون سر نره سعی میکنم که کوتاه جواب بدم. از لحاظ سواد خب متاسفانه تهیه کننده های موسیقی، پرودیوسرها، تنظیم کننده ها انگشت شمارن که خیلی مثلا موسیقی بدونن، موزیسین باشن و بشه باشون راحت ارتباط برقرار کرد. یه ذره اینش متاسفانه جای بحث و انتقاد هست. سلیقه، باز دوباره سلیقه هم همینطور، مثلا این که خب کمتر ریسک میکنن، مثلا سلیقه‌هایی که انجام میشه بیشتر سلیقه‌هایی هستن که قبلا تست شده، بیشتر تکرار یه جورایی، حالا توی یه فضایی سعی میکنن خودشون مدرن ترش کنن، یعنی در واقع ریسک نمیکنن خیلی از لحاظ سلیقه‌ای. و از لحاظ صدادهی و در واقع میشه گفت که با مقایسه حالا موزیک جهانی و استاندارد خیلی انگشت شمارن که بخوان اونجوری حالا صدا بده موزیکاشون. و از لحاظ مالی هم خب شما اگر که اخلاق حرفه‌ای داشته باشین، شما اگر که در واقع بتونین اعتماد جلب کنین، هم از لحاظ تواناییتون هم از لحاظ اخلاقی بتونین اعتماد جلب کنین که تنظیم کننده ها باهاتون آشناشن و بتونین مثلا باهاتون کار کنن،
میتونه اوکیه، یعنی میتونه مثلا زندگیتون رو هم بچرخونه و 100% فعالیت شما، پشتکار داشتنتون و ریتم منظم تمرین کردناتون و حالا ویدیوهایی که میتونین از خودتون کلا ریلیز کنین توی پیجتون خیلی میتونه تاثیر بذاره، خیلی میتونه توجه ها رو به خودش جلب کنه. از این جهت ها یه ذره کار راحت تر شده، اینکه شما مثلا بخواین خودتون رو نشون بدین، چون هر کی پیج خودش رو مثلا داشته باشه اون پیجش یه جورایی شبیه استیجش میمونه دیگه، میتونه مثلا قشنگ خودش رو نشون بده توی اون پیجی که داره. و چجوری میشه وارد مارکت شدم؟ تو جوابام گفتم دیگه، یعنی شما وقتی بتونین اعتماد رو جلب کنین، وقتی شما بتونین فعال باشین در مسیر درست، قطعاً بهتون پیشنهاد میشه، چون بالاخره بررسی میکنن، هر از گاهی آدیشن میذارن برای نوازندگی حالا بند و شما میتونین جزو اون انتخابا باشین. 100%. بهترین خاطره‌ای که با سیروان داری رو بگو. خب با سیروان که کلا خاطره زیاد داریم، چون همیشه یه فضای خیلی خوب و دوستانه‌ای داشتیم توی بند، خیلی خوش گذشته همیشه. و اگه بخوام که یه دونه رو انتخاب کنم، میتونم اون کنسرت جیتیری مسکو رو بگم که با سیروان رفتیم و یه تعداد دیگه از دوستامون، که واقعا خیلی خوش گذشت. اون اجرا جیتیری مسکو بود، جو ساترینی، جان پتریچی، یولی جان روث، که خیلی جیتیری باحالی هم بود. خیلی لذت بخش بود این که حالا با کسی که داری کار میکنی بخوای مثلا راجع به نوازنده مورد علاقت صحبت کنی، راجع به آرتیست مورد علاقت صحبت کنی و بخوای پاشین بریم با هم کنسرت. و خیلی هم سرد بود چون اسفند بود کنسرت و خیلی خوش گذشت. چیزی که اصلا توش خوب نیستی. خب خیلی چیز هست، ولی یه دونه اگه بخوام انتخاب کنم، کارهای فنیه. خیلی سخته واقعا، همش ساز زدم دیگه متاسفانه. و بابام همیشه میگفت تو همون گیتارتو بزنی کافیه. اگر بخوای هر روز یه غذا بخوری، چه غذایی رو انتخاب میکنی؟ بین سوشی و پیتزا موندم، ولی خب برای سلامتی هم که شده سوشی رو انتخاب میکنم، چون پیتزا رو هر روز نمیشه خورد. نظرت راجع به سبک متال چیه؟ خب من تو دوران دبیرستان خیلی بیشتر متال گوش میدادم، یعنی میشه گفت فقط متال گوش میدادم چون تو همون دوران دبیرستان بود که من با دس در واقع آشنا شدم، گروه دس، و که یه سبکی رو مثلا به همین اسم داشتن، دس متال، با در واقع لیدر بند که چاک شللاینر باشه، اصلا شده بود اینفلوئنس منی آدم، از لحاظ کاراکتر، از لحاظ نوازندگی، آهنگسازی، لیریکس هایی که می نوشت، یعنی شب و روز کلن کار من شده بود شنیدن اون بند. و خیلی بندهای دیگه بودن مثلا اون موقع گوش میدادم، حتی یادمه که مثلا دیگه رسیده بودم به بروتال، مثلا سبک بروتال، دس متال، ولی خب رو نوازندگیم خیلی داشت تاثیر میذاشت، و من چون دوست داشتم که مثلا اوپن مایند باشم توی موزیک، بتونم مثلا هر چیزی که گوش میدم و بتونم اجرا کنم، حتی اگر یه موزیک پاپ دهه 80 باشه و بلوز باشه، جاز باشه، مثلا دوست داشتم که حتما اجرا کنم اینا رو. برای همین دوست نداشتم که فقط توی یک رشته بتونم ساز بزنم، برای همین یه مدت دور شدم ازش و تونستم یه بالانسی بینشون ایجاد کنم. ولی الان از بندهای مورد علاقم بخوام اسم بیارم، بندهایی که الان دوستشون دارم، گوجیرا، پریفریه، و تو بنده اینسترومنتال هم که انیماز از لیدرز 100% جزء گزینه‌هامه.
چه چیزی باعث میشه هر روز تمرین کنی و انگیزه ادامه دادن داشته باشی؟ خب اینم باز دوباره برمیگرده به کاراکتر شخصیت شما، اینکه چقدر کلا میجنگین برای علاقتون، چقدر ریسک میکنین. اگر دنبال این هستین که خیلی زود نتیجه بگیرین، یه ذره این باید تجدید نظر کنین توی این قضیه، چون ممکنه که شما زحمت بکشین، خیلی هم منظم برین جلو، ولی ممکنه که خیلی زود یهو نتیجه نگیرین. خیلی چیزا هستش که میتونه به شما انگیزه بده. مثلا به نظر من بعضی وقتا بیوگرافی خوندن یه سری آدمای بزرگ مثلا میتونه تاثیرگذار باشه. برنامه‌های روزانه‌تون رو وقتی بنویسین، یادداشت کنین، 100% انجامش میدین. و تمرین روتین انجام دادن میتونه یه ریتم منظمی به پیشرفت کردنتون بده. شما مثلا وقتی دارین با یه مترونوم منظم تمرین میکنین، دیگه یه ریتم خیلی منظمی به تمرین کردنتون میده و همش هم یه چیز رو نزنین. یه استایل داشته باشین توی ساز زدنتون، خیلی جذابه. مثلا یه استایل مشخص داشته باشین، ولی همونو بتونین هی روز به روز هی گسترشش بدین، هی اطلاعاتتون رو ببرین بالا که بتونین اون استایلتون رو هی پرقدرت تر کنین. و قهرمان داشتن توی زندگی باز دوباره خیلی میتونه تاثیرگذار باشه توی اینکه توی مسیر حرفه‌ای شما چقدر به اون قهرمانی که واسه خودتون درست کردین و میشناسینش نزدیکتر بشین. هی میدونم شرایط خیلی سخته، حالا باز اینجا یه سری اتفاقای عجیب غریب میفته، مثلا قیمت تجهیزات گیتاریو خیلی گرون میشه، غیر قابل پیش بینی هم هست این اتفاقایی، ولی چاره ای نیست. یعنی شما باید در واقع بتونین یه ذره اون برنامه منظمتون رو حفظ کنین که ریتم تمرین کردنتون به هم نخوره، که بتونین هی پیشرفت کنین و خودتون رو با 6 ماه پیشتون هی مقایسه کنین. مثلا بگین که خب من یک قطعه‌ای رو مثلا نمیتونستم بزنم ولی الان میتونم بزنم. این چیزا خیلی میتونه تأثیر بذاره 100%. و به نظر من ورزش برای نوازنده هم خیلی میتونه تأثیر گذار باشه. یعنی حتی یه دویدن ساده میتونه ایجاد انگیزه کنه. نباید همش فقط هم یه کاریو انجام بدین. یه سری تفریح ها لازمه، یه سری در واقع میشه گفتش که ورزش ها لازمه که شما بتونین بالانس ایجاد کنین. همش تعادل دیگه، شما باید بتونین کار انجام بدین. خب سوال جوابمون هم تموم شد. مرسی که تا آخر ویدیو با من بودین و بازم دمتون گرم برای حمایتاتون. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.